دوستای عزیزم، کانال آشپزی خودتون حتما حمایت کنید. لایک، کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. این زنگوله هم بزنید تا ویدیوی خوشمزه بعدی رو از دست ندید. راستی اگه غذای پیشنهادی دارید حتما تو قسمت کامنت ها برام بنویسید تا در اولین فرصت با هم درست کنیم و از آشپزی کردن لذت ببریم. مرسی که هستید.